سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم حال دلتون خوش باشه و اگر واقعا دوست دارید تغییری در زندگیتون ایجاد کنید و به دنبال تغییرات مثبت هستید و فکر میکنید این کار رو کردید اما مطمئن نیستید که این تغییرات در زندگیتون انجام شده یا نه، باید بدونید هر تغییری که در ما اتفاق بیفته اگر واقعی باشه باید حداقل بخشی از سبک زندگی ما رو تغییر بده. پس اگر فکر میکنید تغییر کردید اما سبک زندگیتون همونیه که قبلا بوده، در واقع شما هیچ تغییری نکردید. پس اگر به دنبال تغییر واقعی هستید این رو از سبک زندگیتون شروع بکنید و در مورد این موضوع دقت بکنید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، احساسی، تحصیلی، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادیم با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنن. خمی که ابروی شوخ تو در کمان انداخت، به قصد جان من زار ناتوان انداخت. نبود نقش دو عالم که رنگ الفت بود، زمانه طرح محبت نه این زمان انداخت. به یک کرشمه که نرگس به خود فروشی کرد، فریب چشم تو صد فتنه در جهان انداخت. شراب خورده و خوی کرده می روی به چمن، که آب روی تو آتش در ارغوان انداخت. به بزمگاه چمن دوش مست بگذشتم، چو از دهان تو هم غنچه در گمان انداخت. بنفشه طره مفتول خود گره می زد، صبا حکایت زلف تو در میان انداخت. ز شرم آن که به روی تو نسبتش کردم، سمن به دست صبا خاک در دهان انداخت. من از ورع می و مطرب ندیدمی زین پیش، هوای مغبچگانم در این و آن انداخت. کنون به آب می لعل خرقه می شویم، نصیبه ازل از خود نمی توان انداخت. مگر گشایش حافظ در این خرابی بود، که بخشش ازلش در می مغان انداخت. جهان به کام من اکنون شود که دور زمان، مرا به بندگی خواجه جهان انداخت. خب دوستان، باید بگم در این غزل حافظ میگه قبل از آفرینش دو عالم محبت آفریده شده، مهربانی آفریده شده و این طرحی نیست که مربوط به زمان الان باشه. زلف معشوقش رو زیباتر از بنفشه و چشمش رو بیشتر از گل نرگس میدونه، زیباتر از گل نرگس دارای کرشمه میدونه و در انتهای این غزل حافظ تاکید میکنه که از این به بعد دنیا به کام من خواهد شد. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه یه سری تفکرات و فکرهای منفی و بیمورد در مورد شخصی یا چیزی ذهن شما رو به خودش مشغول کرده و حافظ بهتون توصیه میکنه بهتره این خیالات رو از خودتون دور بکنید، از فکرتون بیرون بکنید و خودتون رو از این فکر بیهوده رها بکنید و اجازه بدید تقدیر راه رو به شما نشون بده. این به این معنی نیست که خود شما هیچ تلاشی نکنید و تلاش لازمه موفقیته، ولی تقدیر و سرنوشت به معنای یک چیز مطلق نیست. باید باور داشته باشید به عوامل مختلف در زندگیتون که این عوامل هم همه حکمت‌های الهی هستن و باید بدونید که در حال حاضر رقیبانتون وارد میدون شدن،
از در محبت وارد شدن، اما میخوان شما رو خوار و خفیف بکنن، میخوان شما رو زمین بزنن. حواستون رو جمع بکنید و فریب رقباتون رو نخورید. مدتی هست فکر میکنید همه بلاهای دنیا روی سر شما خراب شده و همیشه اتفاقات بد فقط برای شما میفته و فکر میکنید قرار نیست رنگ آسایش و آرامش رو ببینید. باید بدونید که اینطور نیست و شاید صلاح شما در چیزی هست که خدا نصیبتون کرده. و موفقیت در زندگی همیشه وابسته به کسب مادیات نیست. کامیابی واقعی به اینه که شما در دلتون احساس آرامش و خوشبختی بکنید. به چیزی که دارید قناعت بکنید و بدونید که رفته رفته مشکلاتتون حل خواهد شد. در بیت 6 که حافظ میگه بنفشه طره مفتول خود گره میزد، صبا حکایت زلف تو در میان انداخت. در واقع در این بیت حافظ داره میگه من از زهد و تقوایی که داشتم هرگز به دنبال می و مطرب نرفتم و حتی از اون اطلاعی نداشتم، اما عشق و محبت دوستان میخونه من رو به طرف می و مطرب کشون. یعنی اختلالات و همدلی با این دوستان من رو به این روز انداخت. اگر شما هم بر اثر تقلید و دنبال روی میخواید کاری رو انجام بدید به صرف اینکه دوستاتون دارن تشویقتون میکنن یا دوستاتون توی اون کار دست دارن، بهتر خوب فکر بکنید، به عاقبتش توجه بکنید، با چند نفر مشورت بکنید و به قول معروف حواستون باشه که بیگدار به آب نزنید. چون ظاهرا نیتی که در ذهنتون هست تمام فکر و ذکر شما رو به خودش مشغول کرده و یه جورایی تصمیم خودتون رو گرفتید و هر کسی هم که شما رو پند و موعظه میکنه برای شما مثل زخم زبون میمونه، در حدی که برای اجرای این نیت حاضرید هر کاری انجام بدید. اما باید بدونید که شاید در حال حاضر انجام این نیت به ضرر شما باشه یا حداقل بهتره این نیت رو به زمان بهتری موکول بکنید، برای مدتی به تأخیر بندازید این نیت رو. حافظ میگه شما یک زندگی پر از غم و اندوه داشتید، سختی‌های زیادی کشیدید و هر غریبه و آشنایی که با قصه زندگی شما آشنا میشه دلش به درد میاد. اما به خاطر داشته باشید که در هر شرایطی سعی بکنید با نیروی عقلتون تصمیم بگیرید، نه احساستون. شاید یک زمانی در تنگنا، در فشار باشید و بخواید تصمیم ناعاقلانه بگیرید، از سر اجبار تصمیمی رو بگیرید. حافظ داره بهتون یادآوری میکنه که تحت هر شرایطی سعی کنید تصمیمات احساسی نگیرید، بلند پروازی نکنید، پی آرزوهای محال که میدونید فرصت هاتون رو از دست میدید، میدونید اجرای این آرزوهای محال دست نیافتنیه، به دنبالش نرید، به این فکر و خیالها پایان بدید و به دنبال کارهایی برید که میدونید توانایی انجامش رو دارید. دوستان، اگر مسافری دارید که در شهر دیگری، در کشور دیگری زندگی میکنه و چشم انتظارش هستید، از دوری این شخص رنج میبرید، حافظ میگه با کمی حوصله، با کمی شکیبایی دیدار براتون حاصل میشه و سرنوشت این دوری و این رنج دوری رو براتون کم میکنه. صبوری بکنید و بدونید که دیدار براتون قطعاً حاصل خواهد شد. گاهی وقتها به دنبال یک کار و یک موقعیتی هستید و برای به دست آوردنش خیلی تلاش میکنید، اما اصلا نیازی به این همه تلاش نیست. خیلی از موقعیت‌ها در یک قدمی شما قرار دارن، در کنار شما، در نزدیکان و دوستان شما قرار دارن. یه سری فرصت‌هایی هست که فقط کافیه چشمتون رو باز بکنید، به اطرافتون نگاه کنید و اون فرصت‌ها رو ببینید و ازش استفاده بکنید.
دوستان، حافظ میگه گاهی وقتها برای اینکه یک موقعیتی رو به دست بیارید یا یک موردی رو کسب بکنید باید یک بهایی بابتش پرداخت بکنید و یه چیزی رو از دست بدید. افراد موفق آدم‌هایی هستن که زمانی که در چنین موقعیتی قرار میگیرن احساس میکنن اعتبار خودشون رو برای آیندهشون دارن میذارن و دارن آیندهشون رو تقویت میکنن، دارن آیندهشون رو تضمین میکنن و اصلا نگران این موضوع نیستن. اما افراد ضعیف وقتی توی این شرایط قرار میگیرن فکر میکنن اگر قبل از اینکه چیزی به دست بیارن بخوان چیزی از دست بدن و موقعیتی رو از دست بدن، افراد بازنده و ضعیفی هستن، در صورتی که واقعا اینطور نیست. شما حتی برای پیروز شدن، برای موفق شدن در کوچکترین اتفاقی که قرار هست براتون بیفته باید بهای اون رو پرداخت بکنید. قبلا هم براتون مثال زدم، بچه‌های پشت کنکوری بهترین مثال برای این مورد هستن. برای اینکه بتونن به موفقیت برسن بهای اون رو میپردازن قبل از اینکه بخوان آزمون بدن، قبل از اینکه بخوان نتیجه آزمونشون رو بگیرن و موفق بشن و بهای اون زمانی هست که میذارن از تفریحشون، از خوشگذرونیشون، مسافرت و بیرون رفتن و تفریحشون میگذرن، از دست میدن این موقعیت ها و تفریحاتشون رو برای آیندهشون، برای سرمایه گذاری روی خودشون. پس فکر نکنید اگر قرار هست چیزی رو از دست بدید و در قبالش چیزی به دست بیارید شما بازنده هستید. شما دارید برای خودتون و برای آیندهتون سرمایه گذاری میکنید. و در آخر هم دوستان، اگر نیت خرید و فروش داشتید باید بگم در حال حاضر هم خرید هم فروش فعلا براتون زوده، باید کمی دست نگه دارید. اگر نیت ازدواج و طلاق داشتید باید بگم که ازدواج و طلاق هر دو در حال حاضر براتون اتفاق نمیفته و باید کمی صبر بکنید. اما موفقیتی به دست میارید که ممکنه این موفقیت در زمینه‌های کاری برای شما باشه و دوستانی هم که نیت سفر داشتن بهتره کمی صبر بکنید و مسافرتتون رو به یک زمان بهتری موکول بکنید. در حال حاضر سفر بهتون توصیه نمیشه. دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید. اگر این چنل ذره‌ای به خوب شدن حالتون کمک میکنه، فارغ از اینکه فالی که گرفته شد با نیت شما مرتبط بوده یا نه و از اونجایی که این چنل متعلق به شما عزیزان هست، بهترین و راحت ترین کاری که میتونید بکنید تا به من انگیزه و انرژی مضاعف بدید اینه که ویدیوها رو لایک بکنید، چنل رو سابسکرایب بکنید، کامنت انگلیسی بذارید که سابا نریزه و چنل رو به دوستاتون، عزیزانتون و هر کسی که دوستش دارید معرفی بکنید. این کار شما خیلی خیلی با ارزشه و باعث رشد چشمگیر چنل میشه. ازتون ممنونم و به خدای بزرگ میسپارمتون.